امشب در 24 گزارش بلومبرگ از درخواست ترامپ از پوتین برای میانجیگری میان تهران و واشنگتن. روسیه میگه آماده ایم به مذاکره ایران و آمریکا هر کمکی بکنیم. ادامه خط و نشان‌ها میان جمهوری اسلامی و ترکیه. تهران میگه در برابر گزافه‌گویی سکوت نمی‌کنه. و عمیق‌تر شدن شکاف واشنگتن با متحدان اروپایی بعد از توقف کمک‌های نظامی به اوکراین. کانادا هم در پاسخ به ترامپ جنگ طرفه با آمریکا رو اعلام کرد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. بلومبرگ نوشته ولادیمیر پوتین در پاسخ به درخواست دونالد ترامپ پذیرفته برای مذاکره بر سر برنامه هسته‌ای و همینطور حمایت تهران از گروه‌های نیابتیش در منطقه میانجیگری کنه. به گفته کرملین روسیه بر این باوری که واشنگتن و تهران باید تمام مسائل رو از طریق مذاکره حل و فصل کنند. پیشتر هم سخنگوی وزارت خارجه ایران به صورت تلویحی میانجیگری مسکو میان تهران و واشنگتن رو تایید کرده بود. همزمان به گزارش رویترز چند کارشناس ارشد موشکی روسیه در ماه‌های اخیر همزمان با تشدید تنش‌ها میان جمهوری اسلامی و اسرائیل به ایران سفر کردند. رویترز نوشته موفق به شناسایی جزئیات فعالیت این 7 متخصص موشکی روسیه در ایران نشده، ولی این افراد در حوزه پدافند هوایی، موشکی و توپخانه‌ای متخصصند. پیشتر یک مقام نظامی ایران هم تاکید کرده بود که کارشناسان روس پارسال چند بار از سایت‌های تولید موشک ایران بازدید کرده بودند. همکارم اردوان روزبه از واشنگتن دی سی با ما. اردوان، اول در مورد این صحبت‌ها درباره میانجیگری روسیه بین ایران و آمریکا بهمون بگو. مهمترین مسئله این هستش که آن چیزی که در ریاض اتفاق افتاده ماه گذشته که پیش بینی شد در واقع مذاکراتی در ارتباط با حل و فصل مسئله اوکراین باشه، حالا معلوم میشه که آقای مارکو روبیو در دیدار همتای خودش در واقع بحث دیگری رو هم مطرح کرده، اونم بحث مسئله میانجیگری روسیه در حل و فصل مسئله ایران هستش. ما اینو میدونیم که آنچه که بلومبرگ هم داره میگه روسیه تمایل داره که در این قضیه نقش فعال بازی بکنه و باعث این بشه که بدون رسیدن به مراحل پرتنش یا به قول آقای ترامپ امیدوار باشه که هیچ وقت به مرحله بعدی، یعنی در واقع ورود جنگ و درگیری با جمهوری اسلامی به طور مشخص از طریق اسرائیل یا مستقیم آمریکا باشه، به نوعی به این هدفش برسه. و روسیه حالا آن چیزی که اگر در افق می‌بینید داره اتفاق میفته، درسته که سیاست آقای ترامپ سیاست چماق و هویج هستش در ارتباط با جمهوری اسلامی، یعنی درست در کنار وضع تحریم‌های شدیدتر و فشارها تاکید میکنه که آماده دادن بسیار حالا امکانات، نشستن بر سر میز مذاکره و رسیدن به یک توافق برای ایران غیر هسته‌ای هستش. روسیه به نظر میاد آن چیزی که الان هدف رو داره دنبال میکنه از یه طرفی توافق‌هایی است که به نظر میرسه در پشت پرده بین روسیه و ایالات متحده آمریکا در ارتباط با اوکراین داره اتفاق میفته و حالا به نظر میاد که روسیه آمادگی داره که به رغم اظهارات علی خامنه‌ای و مخالفت‌های جدی که تاکنون قوه قضاییه در ایران، بخشی از مجلس و حتی سپاه پاسداران در ارتباط با توافق برای نشستن بر سر میز مذاکره نشون میدن، یک اتفاق پنهانی داره میفته. یک فرد در وزارت خارجه جمهوری اسلامی تاکید کرده که میانجیگری دیگران در مذاکرات امر غیر طبیعی نیستش و این خیلی عادی است که چنین اتفاقی بیفته. دیمیتری پسکوف هم تاکید کرده که آمادگی داره که برای حل و فصل بدون درگیری بین جمهوری اسلامی و ایالات متحده آمریکا رو موضوع حل کنه. ما باید یادمون باشه اون چیزی که الان هم بلومبرگ اشاره میکنه، هم تحلیل بسیار از رسانه‌ها در ایالات متحده آمریکا، الان فقط مسئله فعالیت‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی محسوب نمیشه. مهمترین مسئله این است که جمهوری اسلامی بعد از توافق برجام در سال 2015 و خروج ایالات متحده آمریکا از توافق برجام در عمل قدرت و تمرکز خودش رو بر روی تجهیز، حمایت و همکاری با گروه‌های نیابتی خودش در عراق، یمن، لبنان و سوریه گذاشته و این خودش میتونه یک مسئله مهم باشه. همونجوری که بیشتر هم دونالد ترامپ تاکید کرده بود، باید جمهوری اسلامی یک توافق نهایی گسترده و همه جانبه برسه. حالا ورود کرملین به بحث توافق احتمالی بین جمهوری اسلامی و ایالات متحده آمریکا میتونه نشان دهنده چند فاکتور هم باشه. فاکتور اول این که
ممکنه روسیه و ولادیمیر پوتین با نگاهی که همیشه شاید بشه گفت اصطلاحاً نگاه پدرخواندگی، ممکنه که فشاری رو بخواد بر روی جمهوری اسلامی بیاره اگر بتونه امتیازی رو در اوکراین داشته باشه و همچنین از این فشار بتونه استفاده بکنه که جمهوری اسلامی وارد درگیری نشه. اما اجازه بده همونجوری هم که اشاره کردی فرداد بگم که همین وضع رو ما داریم در حالی که روسیه در تجهیز سلاح‌های موشک‌های زمین به هوای جمهوری اسلامی و همچنین کمک‌های نظامی خودش به جمهوری اسلامی داره کمک میکنه و در واقع این یه تناقض آشکاره. آیا همه طرفین به خصوص روسیه داره نشون میده که پشت جمهوری اسلامی حاضر بیسته و میز مذاکره ممکنه جمهوری اسلامی بتونه دستی داشته باشه که بتونه با همه امتیازها رو در واقع نده بیاد بیرون، یعنی با دست خالی نیاد بیرون؟ فکر میکنم گزارش بلومبرگ تاکید میکنه که حالا دیگه نقشی که روسیه در این ماجرا بازی میکنه فقط یک حمایت نصف نیمه که در طول همه سالها برای جمهوری اسلامی داشته نخواهد بود و ممکنه با دادن امتیاز و گرفتن امتیاز باز هم بتونه پای خودش رو در جمهوری اسلامی بیشتر تثبیت بکنه. ممنونم از تو اردوان روزبه، همکارم از واشنگتن دی سی. در ارتباط با همین خبر، همین لحظات پیش خبرگزاری رویترز به نقل از یک منبع آمریکایی گفته روسیه پیشنهاد میانجیگری بین آمریکا و ایران رو ارائه داده و ایفای چنین نقشی از مسکو، یعنی از سمت آمریکا، خواسته نشده. احمد بخشیده، استاد دانشگاه دوستی ملل روسیه از مسکو و محسن سازگارا، فعال سیاسی و عضو شورای مدیریت گذار از واشنگتن با ما هستن. آقای بخشیده، با شما شروع میکنم. واقعا روسیه چقدر در موقعیت یک میانجیگر میتونه بازی بکنه به نظرتون میان آمریکا و ایران؟ درود خدمت شما. خب ببینید، موضوع این که روسیه میانجی باشه نه فقط در گفتگوی تلفن آقای پوتین و آقای ترامپ در 12 فوریه صحبت شده، بلکه در نشست ریاض در 18 فوریه هم طرفین توافق کردند که نمایندگان هیئت‌های روسیه و آمریکا مذاکرات جداگانه‌ای رو درباره ایران برگزار بکنند و این هم برمیگرده به این موضوع که به هر حال روسیه انتظاراتی داشت که در اوکراین برآورده بشه. طرف آمریکایی هم طبیعتاً انتظار داشت در ازای امتیازهایی که میده از ناحیه روسیه به جمهوری اسلامی فشار بیاره. خب چون میدونه که جمهوری اسلامی به هر حال رهبر جمهوری اسلامی بسیار نزدیک به روسیه هست و پاشنه آشیل هم میتونه خب از ناحیه همین سمت مسکو باشه. از این جهت با توجه به این که ما داریم صحبت میکنیم از من تو مصاحبه‌های قبلی هم عرض کردم که ما درباره یک معامله بزرگ داریم صحبت میکنیم ذیل حل درگیری‌ها در اوکراین. از این جهت به نظر میرسه که مقامات مسکو و واشنگتن به این همگرایی رسیده باشن که برای حل بحران اوکراین تضمین‌های امنیتی که میخوان رد و بدل بکنن یک اجماع جدی رو هم برای مهار جمهوری اسلامی داشته باشن. فراموش هم نکنیم همین امروز به طور عنوان سفیر روسیه با مدیر کل وزیر خارجه اسرائیل دیدار کردش و صحبت کرد که ما همه ملاحظات شما رو در نظر داریم. به نظر میرسه که یک خط خیلی جدی رو روسیه داره دنبال میکنه، هم با آمریکا هم با اسرائیل و حتی با دیگر بازیگران منطقه از جمله خود عربستان. آقای سازگارا، از منظر جمهوری اسلامی اگر روسیه میانجیگری بکنه فکر نمی‌کنید که شریک مناسبی هست برای اونها در مقایسه با کشورهای دیگر مثلا قطر یا عمان که شاید کالیبر روسیه رو ندارن، به علاوه اینکه روسیه در شورای امنیت سازمان ملل هم کرسی داره و موضوعات دیگری مثل جنگ اوکراین رو هم الان داره با آمریکا سرش چانه زنی میکنه؟ چقدر میتونه اهرم قوی‌تری در دست جمهوری اسلامی بده؟ ضمن عرض سلام و ارادت خدمت شما آقای بخشیده و همه بینندگان عزیز. ببینید، جمهوری اسلامی از نظر من جزو باشگاه اون 37-8 کشوری است که به رهبری روسیه و چین به قول خانم آنا اپلبام شرکت سهامی حکومت‌های دیکتاتوری دزد سالار شدند و 45 سال روسیه سیاستش این بوده، چه به شکل شوروی سوسیالیستی چه به شکل روسیه پوتینی، که جمهوری اسلامی رو، ایران رو در فاصله ای از غرب، کشورهای اروپایی غربی و امریکا نگه داره که هرگز این روابط عادی نشه و اونها هرگز نیان در ایران مراودات تجاری و سرمایه گذاری به خصوص در صنایع نفت و گاز ایران بکنن و تو این کارم روسیه موفق بوده و نفوذ گسترده‌ای هم داره، نه فقط در دستگاه اطلاعاتی و امنیتی و بیت
خامنه‌ای و غیره، بلکه در سپاه، در بخش‌های نظامی، اتمی، حتی نفتی و غیره. بنابراین روسیه دست بالایی داره در ایران و فکرم میکنم حالا اگر به سمت امریکا نگاه کنیم، شخص آقای ترامپ و من کاریش ندارم، اون فصل جدایی است، ولی این دوره‌وری های ترامپ تصور میکنن که میتونن بشن نیکسون برعکس، نیکسون کیسینجر برعکس، یعنی چین رو از روسیه رو از چین جدا کنن، بیارن به سمت آمریکا و اینجا در واقع یک پیروزی بدن. استراتژیشون یک همچین چیزیست. به همین دلیل هم فکر میکنن این همه باج دادن به روسیه سر اوکراین به قیمت دعوا با اروپا و غیره مثلا میارزه. حالا به این کاری ندارم، ولی ببینید این از اون چیزایی است که خب روسیه اینجا بهترین بهره برداری رو میتونه بکنه، برای اینکه وقتی که آمریکا اینگونه الان ارسال سلاح به اوکراین رو قطع کرده، ارسال حملات سایبریش رو قطع کرده و اینگونه تو بغل پوتین داره میره آقای ترامپ و ماحصلی رو دارن برگزار میکنن، از اون طرف ایران یک کارتیه که تو جیب آقای پوتینه و به نظر من روسیه اگر بشه واسطه هم اروپایی‌ها رو دور زده که براش خیلی مطلوبه، هم این که ایران پیچش دست آقای پوتینه، یعنی اتمی رو قطعا دلش نمیخواد که ایران بمب اتمی داشته باشه، روز اول هم نمیخواسته و این رو به ترامپ میده، ولی با چیزای دیگه‌ای که ترامپ میخواد مثل تروریسم یا موشکی که اسرائیل هم فشار میاره میخواد، روسیه بازی خواهد کرد، بازی میکنه و این بازی رو امتیازهای لازم رو هم از آمریکا بگیره، هم از اسرائیل و عربا در منطقه بگیره. آقای بخشیده، همونطور که کمی پیشتر گفتم، رویترز الان میگه که این پیشنهاد از سمت روس‌ها مطرح شده و آمریکایی‌ها چنین درخواستی مستقیما مطرح نکردن. طبیعتاً جزئیات تا این لحظه که داریم حرف میزنیم کمی مبهم هست، احتمالاً در روزهای پیش رو شاید کمی روشن‌تر بشه، ولی فارغ از اینکه کدام طرف این درخواست رو مطرح کرده، چقدر فکر میکنید که روی زمین در عمل واقعاً روسیه میتونه اون نقشی رو که هم تهران به دنبالش هم واشنگتن به دنبالش رو بازی کنه؟ اجازه بدین من این رو از یه زاویه دیگه بهش بپردازم، از این زاویه‌ای که توی این روزها جمهوری اسلامی از مذاکره فرار میکنه و در این حال ما داریم ملاحظه میکنیم روسیه‌ای که اینطور یک دوباره نزدیک ایالات متحده قرار گرفته. این یه درس بزرگه از این جهت که ببینید دنیای سیاست عرصه خیر و شر نیستش که بر اساس ایدئولوژی و آرمانگرایی حالا بخواد کسی تصمیم گیری بکنه و این برگ‌های بازیه که در زمان طلایی خودش میتونه روندهای پیش رو رقم بزنه. حالا نگاه کنید آقای ترامپ به آقای زلنسکی گفتش که تو برگ بازی نداری، اینقدر روسیه نکن. جمهوری اسلامی باید یاد بگیره. جمهوری اسلامی تنها برگ بازی که امروز به دستش مونده همون بحث هسته‌ایشه و اگر ابتکار عملی که میتونه آخرین ابتکار عملی که میتونه داشته باشه اینه که امروز خودش بیاد مستقیم با آمریکایی‌ها بیاد و صحبت بکنه. اگر از مسیر روسیه باشه در واقع خودش رو در مسیر این قرار داده که برگ بازی در اختیار روسیه قرار بگیره. طبیعی هم هستش، روسیه الان مهمترین چالشی که با غرب داره این هستش که بحث تضمین‌های امنیتیه که توی اوکراین میخواد امتیازهای فراوانی بگیره. خب ایران یکی از اون امتیازها میتونه باشه، کره شمالی یکی از اون امتیازها میتونه باشه و این اون نکته‌ایه که جمهوری اسلامی به نظر بهش توجه نمیکنه. فکر میکنه ماهی رو هر وقت از آب بگیری تازه است، اما به نظر میرسه که هر چیزی تو زمان خودش میتونه انجام بشه. برگ بازی ممکنه از دست بره و روسیه خیلی خوب و هوشمندانه داره از همه این برگ بازی‌هایی که ساخته بود استفاده میکنه و به نظر میرسه که جمهوری اسلامی همچنان داره زمان رو از دست میده و به دنبال اینه که وقتی که اظهارات آقای پزشکیان تو مجلس رو نگاه میکنیم، اظهارات سخنگوی دولت رو نگاه میکنیم، واقعا تأسف میخوریم که هنوز منافع ملی چقدر راحت داره فدای ایدئولوژی میشه. آقای سازگار، روسیه روابط نزدیکی هم با اسرائیل داره. طبیعتاً یکی از دغدغه‌ها نه فقط برنامه هسته ایران هست که خودتون هم اشاره کردید، موضوع نقشی که ایران به واسطه گروه‌های نیابتیش در منطقه بازی میکنه هم برای اسرائیل هم برای ایالات متحده خیلی پررنگ است. چطور به نظرتون مسکو میتونه مانور بده در این زمینه؟
سوال خیلی خوبیه، برای اینکه درست میگید 1.5 میلیون شهروند اسرائیلی روسیولا هستند و شوروی دوره استالین اولین کشوری بود که اسرائیل به رسمیت شناخت و به شدت هم این رابطه رو حفظ کرده به طرق مختلف در تمام این سالیان. این ماجرا رو من فکر میکنم روسا اون چیزی که ترامپ دلشون میخواد این است که یه امضا بکنه و بگه اتمی، چون بارها هم گفته فقط اتمی من این کار میکنم، یه چیزی دستش خواهند داد که به بمب اتمی بگه نمیرسن. ولی با اون دو مقوله دیگه، یعنی موشکی که الان خود روسیه هم ازش منتفع میشه و مسئله تروریسم، فکر میکنم بازی خواهد کرد. بازیگر قهاری روسیه، استعمارگر کهنه‌کاریه که در تمام دوران گذشته و به خصوص دوره جنگ سرد همیشه مطرح بود که وزیر خارجه هاش 30 سال وزیر خارجن و خیلی هم سیاسن. بنابراین من فکر کنم با مقوله نیروهای نیابتی بازی خواهد کرد. بعدم در ایران شما ببینید آقای ظریف به نظر من قربانی زود هنگام این ماجرای دنبال روی از روسیه در این مذاکرات شد و اینکه اهرم دیگه قرار نیست دست آقای ظریف و اروپایی‌ها و از این مسیر باشه. از اون مواردی که احتمال داره باز هم قربانی‌های بیشتری بگیره و اگر پزشکیان یه خود شخصیت داشته باشه بیسته، من حتی بعید نمیدونم او هم تو این راستا سرش بریده بشه. ممنونم از هر دوی شما. محسن سازگارا، فعال سیاسی و عضو شورای مدیریت گذار از واشنگتن، و احمد بخشیده، استاد دانشگاه دوستی ملل روسیه از مسکو. در ادامه واکنش‌ها در ایران به سخنان وزیر خارجه ترکیه درباره سیاست‌های منطقه‌ای جمهوری اسلامی، مشاور علی خامنه‌ای گفته که تهران در برابر به گفته او گزافه‌گویی‌ها سکوت نمی‌کنه. علی اکبر ولایتی گفته باید به ترکیه هشدار داد که اگر تصور میکنه با تکرار مواضع نادرست و تحت تاثیر به گفته او بیگانگان میتونه جایگاه ایران رو در منطقه تضعیف کنه، سخت در اشتباهه. همزمان وزارت خارجه جمهوری اسلامی سفیر ترکیه رو در ایران برای دیدار فراخوانده. رویترز هم نوشته کاردار ایران در آنکارا در واکنش به انتقادات علنی تهران از سیاست‌های ترکیه احضار شده. هاکان فیدان، وزیر خارجه ترکیه، با هشدار درباره حمایت تهران از نیروهای مسلح کرد در سوریه گفته بود هیچ کس از جمله ایرانی‌ها نباید در منطقه دنبال تسلط، مزاحمت یا تهدید باشد. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن با ماست. خانم برادوس، بالا پایین خب زیاد داشته روابط ایران و ترکیه، ولی مشخصه که این موضوع سوریه خیلی مسائل رو الان حادتر و داغ‌تر کرده. این رقابتی که بین ایران و ترکیه است در چند کشور منطقه است. خب بعد از پیروزی آذربایجان در جنگ قره‌باخ، این قدرت ترکیه در شمال ایران بیشتر شد و اون تهدیداتی که برای امنیت خود ایران ایجاد کرده و الان هم وجود داره، یا موضوع کریدور زنگزور بود. بعد از این پیروزی ترکیه علیه سیاست و سیاست خارجی که جمهوری اسلامی داشت، پیروزی دوم ترکیه علیه سیاست جمهوری اسلامی در منطقه در سوریه بود. و الان اینجا کیس سوریه چی رو متفاوت میکنه؟ به خاطر اینکه سوریه برای ایران متفاوت بود، زمینی بود که این محور مقاومت رو به هم وصل کرده بود، کمکی که به حزب الله کرده بود، و از یک طرف ترکیه که از کشورهایی بود که کمک کرده بود به ایران تا حدودی، به جمهوری اسلامی، مخصوصا وقتی که در راپورت هایی که در 2022 در مورد نشستی که در بیروت بوده بین تاجران ترکی که وابسته به اردوغان هستن کمک کردن به جمهوری اسلامی که نفتش رو بفروشه به روسیه و چین، و بودجه‌ای که از اونجا به سپاه قدس رسید و بودجه‌ای که جمهوری اسلامی تونست به حزب الله بده، ترکیه کمک کرده بود در دور زدن تحریم‌ها. و حتی آخرین خبرهایی که ترکیه دوباره بعضی از این شرکت‌های ترکی که مطمئناً با دولت هستن کمک کرده بودن که پول‌هایی رو جمهوری اسلامی بتونه به حزب الله برسونه. و این دور زدن تحریم‌ها توسط ترکیه و کمک کردن ترکیه به ایران قسمتی از این پیچیدگی روابط
این دو تا کشوره. ولی چیزی که الان وجود داره با قدرتی که ترکیه در سوریه داره و نمیخواد جمهوری اسلامی برای قدرتی که ترکیه الان کاملا میشه گفت قدرت مطلق در اینکه حمایت این دولت جدید رو در سوریه داره و میخواد پایگاه نظامی داشته باشه، پایگاه اقتصادی داشته باشه، بندرهای سوریه رو کنترل کنه و نمیخواد مزاحمتی اینجا براش ایجاد بشه. مزاحمی که وجود داره برای اینکه این رویایی که اردوغان داره در سوریه رو به هم بزنه جمهوری اسلامی و برگشت اون حمایت جمهوری اسلامی از گروه‌های شبه نظامی هست و این دوباره خط مقاومت زنده کردن حزب الله از نظر نیروی نظامی در لبنان هست که الان برعکس اون توضیحی که دادم الان به درد اردوغان نمیخوره، به درد ترکیه نمیخوره. پس اجازه نمیدن که چنین قدرت جمهوری اسلامی در سوریه داشته باشه و اینجاست که روابط پیچیده‌تر میشه و موضوع الان ما برمیگردیم به عراق. الان در عراق هم از آذربایجان سوریه، الان در عراق این تنش‌ها دوباره بالاتر رفته وقتی که جمهوری اسلامی با کنترلی که در نیروی در بغداد در قدرت در بغداد داشت باعث شده بود که نفت اقلیم کردستان به ترکیه نقل نشه. ترکیه اون امتیازی که داشت از خرید نفت کردستان عراق به کشورهای اروپایی این امتیاز رو از دست بده. فشار جمهوری اسلامی کنترلش بر دولت بغداد باعث شده بود که ترکیه فقط در قسمت اقلیم کردستان بتونه از نظر تجاری و امنیتی و سیاسی نقش بازی کنه و نتونسته باشه به بخش‌های دیگر عراق برسه. گرچه در آخرین انتخابات ترکیه سعی کرد گروه‌های سنی مثلا در موصل نقش بازی کنه و گروه‌های سنی رو اینجا گروهایی که مورد حمایت ترکیه بودن تونستن قدرت بگیرن. اینجا چیزی که الان وجود داره با فشارهایی که در دولت ترامپ بر دولت بغداد وجود داره اینجا راه رو باز میکنه. به عنوان یکی از کشورهایی که از این سه کشوری که عنوان کردم عراق تنها شاید پایگاهی باشه که الان مقاومت بین دو تا رقیب منطقه‌ای ترکیه و ایران در حوله آزمایشه که آیا ایران میتونه ترکیه رو عقب برونه و مانع قدرت گرفتن ترکیه در عراق بشه. ولی با سیاستی در کاخ سفید وجود داره، مخصوصا فشار آوردن بر بغداد که باید خودش رو از ایران دور کنه، حتی خرید گاز از ایران رو داره مانعش میشه و تمدید نکردن این خرید گاز ایران رو. این باعث میشه که قدرت دوباره به ترکیه بره و ترکیه در این عراق هم به نظر من داره قدرت رو به دست میاره. ترکیه که سالها پیش اگه زمانش درست خاطرم باشه بیش از 2015 بود 2015-17 بود دقیقاً اردوغان در مورد اون رؤیای سلطنت فارسی خامنه‌ای صحبت می‌کنه. این حملات لفظی تنها به این وزیر خارجه ترکیه محدود نمیشه، این حملات لفظی دائما بین مقامات ترکیه و ایران وجود داشته. ولی الان موقعیت برای ترکیه برتری که داره در مقابل جمهوری اسلامی نشون میده که ترکیه داره ایران رو در عراق هم میخواد شکست بده و این سیاست‌هایی رو که داره انجام میده به ما اینو میگه. در مقابل ترکیه جمهوری اسلامی واقعا چه اهرمی داره؟ چون در بسیاری از کشورهای دیگر منطقه مثلا مثل عراق اهرم‌هایی برای نفوذ داره، ولی در ترکیه به نظر نمیاد که اونقدر دستش باز باشه، به علاوه اینکه ترکیه بالاخره عضو ناتو هم هست. در مورد ترکیه چون من یک مقاله خیلی مفصلی در مدارس اینستیتوت نوشتم در جزئیات تمام رقابت داخلی بین ترکیه و ایران، چطور این دو تا کشور در داخل کشورهای همدیگه نفوذ کردن و از چه گروهایی حمایت میکنن. جمهوری اسلامی با حمایت از PKK در ترکیه بوده که در سالهای گذشته تونسته در مقابل نفوذ قدرت ترکیه یک عکس‌العملی نشون داده باشه، ولی جدیداً در سالهای اخیر جمهوری اسلامی این سیاست رو تغییر داده و بیشتر به طرف حمایت از گروه‌های علوی در داخل ترکیه روی آورده. حتی گروه‌های علوی که اکثریت کرد هستن در ترکیه بیشتر به اون طرف روی آورده و از اونها حمایت میکنه، ترس از اون ملیگرایی کردی در ترکیه که بخواد تاثیر بذاره در کردهای ایران. برای همین هم از تغییر سیاست داده و این عملکرد جمهوری اسلامی در حمایت از علوی‌ها مورد انتقاد کشور ترکیه بوده. در مقابل ترکیه هم در ایران نفوذی کرده که از اواسط سالهای 90 شروع شده از طریق تلویزیون‌های ترکیه و مطبوعات ترکیه، قدرت نرم ترکیه در داخل ایران نفوذ کرده و تغییراتی که در جامعه ایران، مخصوصا جامعه‌ای که آذری زبان هستن که ترجیح میدن بگن ترکای ایران، در این جامعه نفوذ خیلی زیادی رو انجام داده. مخصوصا یکی از نمونه‌هاش رو میتونیم به کنسولگری ترکیه در خود ارومیه دمادش توضیح داد که چگونه با روابطی که با روزنامه‌نگاران در این شهر دارن در استان آذربایجان غربی تونستن نفوذ ترکیه و عملکرد ترکیه در یک پروسه سیاسی آکادمیک بهش میگن cultural revival، یعنی دوباره زنده شدن قدرت فرهنگی که در ایران در بین ترکای ایران وجود داره و شده یکی از معضلات امنیتی برای دولت جمهوری اسلامی که از
چگونگی برخورد با این معضل امنیتی جمهوری اسلامی نمیتونه هیچ برخورد آنچنانی داشته باشه، چون که از نظر سیاسی نتونسته موضوع حقیقتی که وجود داره در جامعه ایران، چه از نظر کوتا چه از نظر ترکا، نمیتونه نیازهای اونها رو جوابگو باشه. برای همین این معضل امنیتی برای جمهوری اسلامی و این موضوعی که هر کشوری میتونه در داخل ایران نفوذ کنه و بتونه از این کارت استفاده کنه علیه دولت مرکزی. ممنونم. شکریه برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن با ما. معاون امنیتی وزیر کشور بریتانیا گفته افراد فعال برای حکومت ایران در این کشور در صورت عدم ثبت مشخصاتشون بازداشت میشن. این اقدام بریتانیا در چارچوب طرح جدید ثبت نفوذ خارجی انجام میشه که هدفش مقابله با نفوذ پنهان قدرت‌های خارجی از جمله جمهوری اسلامی ایرانه. به گفته دن جارویس این طرح تا تابستان اجرایی میشه و جمهوری اسلامی اولین حکومتیه که در سطح پیشرفته این برنامه قرار میگیره و تاکید کرده حکومت ایران با هدف قرار دادن منتقدان از جمله رسانه‌های فارسی زبان در خاک بریتانیا دست به اقدامات خصمانه زده. کامران متین، استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون با ماست. آقای متین، یکم در مورد این برنامه و رویکرد جدید بریتانیا برامون بگین، چون در ایالات متحده همچین چیزی وجود داره برای ثبت ماموران کشورهای خارجی در آمریکا، ولی تا جایی که میدونم، اگر اشتباه میکنم من اصلاح بکنید، در بریتانیا همچین چیزی تا این اواخر نبود. بله، این دفتر ثبت نفوذ خارجی یک در واقع سازوکار جدیدی هست که دولت فعلی کارگر در بریتانیا در واقع آغاز کرده کارش رو و خب این جالب هست که اولین کشوری که در عالی ترین سطح امنیتی این طرح قرار میگیره جمهوری اسلامی هست و افرادی که برای جمهوری اسلامی کار میکنن یا در واقع فعالیت‌هاشون باعث افزایش نفوذ جمهوری اسلامی میشه، طبق این قانون جدید باید ثبت بشن در این دفتر و معلوم بشه که رابطه‌شون به چه شکلی هست و هویتشون هم محرز بشه برای دولت. اما به نظر میرسه که سیاست دولت حزب کارگر در مقابله با فعالیت‌های تروریستی و در واقع نفوذش در بریتانیا حتی از این هم فراتر میره، چون آقای جارویس گفتن که دیدبان قوانین تروریستی در بریتانیا مشغول تنظیم یک طرحی هست که قوانین فعلی ضد تروریسم رو طوری تغییر بدن که دولت بریتانیا بتونه دولت‌ها و نهادهای دولتی از جمله سپاه پاسداران رو تحت تحریم قرار بده بدون اینکه الزاماً کانال‌های ارتباطی بین بریتانیا و جمهوری اسلامی ایران رو کلاً در واقع ببندن. و این چیزی بوده که میدونید بحث درش خیلی زیاد بود در پارلمان بریتانیا در دور دولت پیشین و یکی از دلایلی که ارائه می‌شد این بود که خب بریتانیا نیاز داره که به شکلی با جمهوری اسلامی، با ایران، دولت ایران در ارتباط باشه و نمیتونه یک نهاد دولتی رو تحریم بکنه، ولی به نظر میرسه دولت بریتانیا روی این هم داره کار میکنه که بتونن تحریمات جدی و بیشتری رو علیه جمهوری اسلامی اعمال بکنن. آقای متین، اگه خیلی کوتاه بفرمایید، از اظهاراتشون به نظر میرسه که عملاً دارن به رسانه‌های مثل خود ایران اینترنشنال و احیانا BBC فارسی اشاره میکنن و تهدیداتی که جمهوری اسلامی در خاک بریتانیا علیه همکاران ما ایجاد کرده. بله دقیقاً، در این اطلاعیه اومده که تهدیداتی که جمهوری اسلامی علیه روزنامه‌نگاران، مخالفین جمهوری اسلامی و همچنین جامعه یهودی در بریتانیا در تلاش بوده که انجام بده، یکی از دلایلی هست که برای این طرح جدید اقامه شده و در این رابطه من فکر می‌کنم این طرح در واقع بریتانیا رو دقیقاً همسو می‌کنه با مسیری که آغاز مجدد فشار حداکثری دولت آمریکا بر جمهوری اسلامی آغاز کرده و همچنین همسو هست با مواضع سخت‌تر دولت‌های اروپایی در رابطه با جمهوری اسلامی، هم در رابطه با کمکش به روسیه و هم در رابطه با فعالیت‌های مخرب و تروریستیش در سطح اروپا و بدین ترتیب فشار بیشتر خواهد شد روی جمهوری اسلامی در بریتانیا و بقیه اروپا. ممنونم از شما. کامران متین، استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس. اوکراین در واکنش به توقف کمک‌های نظامی آمریکا میگه این کشور همچنان قادر به ایستادگی در میدان جنگ. تصمیم دیروز دونالد ترامپ برای توقف کمک‌های نظامی انتقاداتی از سوی دموکرات‌ها و حتی بعضی جمهوری‌خواهان در آمریکا به همراه داشته. با این حال کرملین توقف کمک‌های نظامی رو گامی مثبت به سوی صلح خونده، اما متحدان اروپایی از اون استقبال نکردند.
قطع کمک‌ها در زمان جنگ به کشوری که تحت حمله قرار دارد به معنای رها کردن آن کشور و پذیرفتن یا امید داشتن به پیروزی متجاوز است. این مسئله برای فرانسه، برای همه ما، برای اروپایی‌ها و برای تمام کسانی که به آزادی و قانون پایبندند، از جمله کسانی که به منشور سازمان ملل متحد متعهد هستند، کاملاً غیر قابل تحمل است. مسئولیت ما به عنوان اتحادیه اروپا و مسئولیت ما به عنوان کشور دوست اوکراین این است که بتوانیم در سریعترین و مؤثرترین شکل ممکن جایگزین کمک‌های آمریکایی شویم تا اوکراین مجبور به فروپاشی نشود. اما همزمان با متحدان اروپایی کانادا به شروع جنگ تعرفه با آمریکا واکنش نشون داده و مالیات متقابل بر واردات محصولات آمریکایی اعمال می‌کنه. این اقدام بعد از اجرای تعرفه 25% دولت ترامپ بر کالاهای وارداتی از کانادا و مکزیک صورت گرفته. جاستین ترودو نخست وزیر کانادا تعرفه‌های آمریکا را ناموجه خونده. پیش بینی میشه دونالد ترامپ در سخنرانی امشبش در کنگره که میشه فردا صبح ایران به این موضوع هم بپردازه. کوتاه دیدیشون دوباره میبینیمشون. خبرنگارانمون مهسا مرتضوی از تورنتو و آرش علایی از کنگره آمریکا به ما پیوستند. با آرش شروع بکنم. این تعرفه های جدید آقای ترامپ موجی از واکنش ها رو به همراه داشته، هم در بین شرکای شمالی و جنوبی آمریکا، کانادا و مکزیک و همینطور در خود بازار بورس اینجا در آمریکا. درسته، سه کشور کانادا، مکزیک و چین هم اعلام کردند که تعرفه‌های متقابلی برای آمریکا وضع خواهند کرد. آقای ترامپ میگوید این تعرفه‌ها نه به دلیل جنگ تجاری بلکه به دلیل ورود بسیار زیاد ماده مخدر فنتانیل از مرزهای جنوبی آمریکا از طریق مکزیک، از مرزهای شمالی از طریق کانادا و از منبع اصلی که بیشتر این ماده تامین می‌شود یعنی از چین می‌آید و دلیل اعمال این تعرفه ها رو دولت دونالد ترامپ میگوید فشار برای این کشورهاست تا ورود فنتانیل به آمریکا رو متوقف کنند. در کنگره آمریکا هم نسبت به این مسئله بخشی از جمهوری خواهان بسیار پشت سر رئیس جمهوری میستن. مثلا جان تون رئیس سنای آمریکا گفت امریکا داره نزدیک 110,000 نفر رو هر سال از دست میدهد به خاطر ماده فنتانیل و ایشون گفت 110,000 نفر بیش از 2 برابر بیش از کشته‌های آمریکا در جنگ ویتنام است و گفت باید این ماده مخدر اون کشورهایی که از طریق این کشورها معامله می شود و داخل آمریکا وارد می شود که مکزیک و کانادا هستند و در واقع به هشداری برای اینها باشد برای اینکه بخواهند این ورود این ماده مخدر رو به آمریکا متوقف بکنند. از طرف دیگر هم در مورد مسئله اوکراین دموکرات‌ها اینجا به شدت از رئیس جمهوری آمریکا شاکی هستند. دموکرات‌ها میگویند که رئیس جمهوری آمریکا ترامپ و معاون اولش یه دست به یکی کردند و زلنسکی رو در واقع ستاپ کردند، آوردنش اونجا به نوعی که در واقع در رو بهشون بدن. اون روزی که این اتفاق میافتاد و دعوای آقایان زلنسکی و ترامپ در اتاق بیضی جلوی خبرنگارها و جلوی دوربین‌های تلویزیونی اتفاق میافتاد، ما نمیدانستیم که بعدش آقای زلنسکی نیم ساعت معطل شده است که وارد دفتر رئیس جمهور بشود و بعد هم آقایان روبیو و مایکل والتز آمدن بهش گفتن که رئیس جمهوری آمریکا، یعنی به آقای زلنسکی گفتن رئیس جمهوری آمریکا میخواهد شما همین الان کاخ سفید رو ترک کنید. ناهار هم به آقای زلنسکی حتی ندادن و بعد هم که الان به نظر می آید به سرعت آقای ترامپ تصمیم گرفته است فرستادن تسلیحات نظامی رو به اوکراین متوقف بکند، باعث واکنش شدیدتر دموکرات‌ها اینجا شده است. در کنگره آمریکا میگویند پشت زلنسکی رو خالی کرده است. آقای زلنسکی در یک پیامی سه‌شنبه شب گفت از اتفاقی که در اتاق بیضی افتاده در کاخ سفید ناراحت است و به نوعی خودش رو سرزنش می‌کند و آماده است که بازگردد به کاخ سفید و امضا کند این قراردادها رو. امروز به نظر می آمد فردا دموکرات‌ها هم لحنشون تا حدودی ملایم‌تر شده بود، چون سناتور کریس کونز گفت امیدوار است که این داستان رو پشت سر بگذارند. سناتور کریس کونز از ایالت دلاور، دوست صمیمی آقای جو بایدن، یکی از دموکرات‌های میانه رو، گفت امیدوار است آقای زلنسکی این داستان رو پشت سرش بگذارد، بازگردد، قرارداد مواد معدنی و نفت و گاز رو با آمریکا امضا کند و به نوعی گشایشی به وجود بیارد در وضعیت با روسیه. اما کاخ سفید میگوید این که
آقای زلنسکی میخواهد این قرارداد رو امضا کند خوب است ولی کافی نیست. کاخ سفید میگوید آقای زلنسکی اگر میخواهد بازگردد باید با یه ذهن بازگردد، باید با یه ذهنی بازگردد که حاضر باشد بیاید پای میز مذاکره و امتیاز بدهد به روسیه، به خاطر اینکه کاخ سفید میگوید این گونه میشود به توافق رسید، امتیاز باید داد، امتیاز باید گرفت و آقای ترامپ معتقد است که زلنسکی هنوز آماده صلح نیست. بریم به کانادا. محسا، خیلی ها حدس می‌زدن که شاید در دقیقه 90 تغییری ایجاد بشه در مورد این تعرفه‌ها، ولی نشد. کانادا و مکزیک حالا با تعرفه‌های سنگینی روبرو هستند. واکنش‌ها چه بوده اونجا در کانادا؟ میتونم بگم با یک جاستین ترودوی متفاوت ما امروز روبرو شدیم در پارلمان کانادا در هفته‌ای که آخرین هفته کاری جاستین ترودو هم هست. همونطور که میدونید نهم قرار هستش که رهبر جدید لیبرال ها و در نتیجه نخست وزیر بعدی کانادا مشخص بشه، اما بسیار تند صحبت کرد با دونالد ترامپ، مستقیما به اون نگاه کرد، یادآوری کرد مقاله‌ای رو که این کار رو یک کار احمقانه تلقی کرده بود و همچنین به او گفتش که وقتی تو با نزدیکترین شریک تجاری و دوست و همسایه خودت چنین کاری میکنی و در عین حال با ولادیمیر پوتین که یک قاتل دیکتاتور و دروغگو هست قراردادی در حال انجام دادن هستی، چه تعبیری مردم میتونن از این کارهای تو بکنن. همچنین مستقیما با مردم آمریکا صحبت کردیم که به مردم یادآوری کرد که شما در واقع قربانی تصمیمات اشتباه دولت خودتون میشین. در این حال به کانادایی ها گفت دولت شما در کنار شما ایستاده و سعی میکنه محافظت بکنه از این جنگ اقتصادی که بر شما تحمیل شده. بارها و بارها، شاید بگم 20 بار بیشتر تاکید کرد که باید اتحاد خودشون رو حفظ بکنن کانادایی ها در این بره زمانی حساس که معذرت میخوام به دلیل هوای سرد من کمی سرفه‌ام گرفته. و همچنین ادامه داد که در این زمان بسیار سخت باید سعی بکنن که کالاهای کانادایی رو هم خریداری بکنن، این که از سفرهای خودشون به آمریکا لغو بکنن، سعی بکنن که در واقع اقتصاد خودشون رو در کانادا شکوفا نگه دارند. این که میدونست در کانادا مشکلات اقتصادی زیادی به بار خواهد آمد، اما تاکید کرد که دولت در کنار اونها میسته، بیمه های بیکاری رو تکمیل میکنه، ادامه میده و وضعیت اقتصادی رو دولت طوری فراهم میکنه که مردم بتونن از این موانع عبور بکنن. همونطور که خودت گفتی تعرفه های مشابهی رو هم کانادا اعمال کرده. 30 میلیارد دلار قیمت کالاهایی هستش که تعرفه ها به صورت بلافاصله به اونها اعمال خواهند شد. ظرف 21 روز آینده قرار هستش که بر 125 میلیارد دلار کالای دیگر هم تعرفه هایی اعمال بشه و در واقع این اقتصاد آمریکا رو هم بهش حمله میکنه و مردم رو تحت فشار میذاره. فشاری که از همین امروز شاید بشه گفت در بعضی از صنایع قابل احساس هست، مثلا در صنعت خودروسازی، به دلیل اینکه خب بسیار وابسته هستن این دو کشور به همدیگه. در هر دو کشور مشکلات شدیدی براشون به وجود میاد. در شهرهای مرزی که محصولات سبزیجات مثلا میوه‌جات تولید میکنن و به آمریکا میفرستادن، حالا برای اینکه جایگزین بخوام پیدا بکنن اینها رو جابجا بکنن، تمامی اینها مشکلاتی هست که حالا باید به صورت روز به روز مردم با اونها دست و پنجه نرم بکنن، کشف بکنن، پیدا بکنن راه حلش رو که بتونن با این موضوع مقابله بکنن. اما نکته دیگری هم که جاستین ترودو گفت این بود که فکر میکنه که دونالد ترامپ در واقع هدفش جلوگیری از قاچاق مواد مخدر یا ورود مهاجران غیرقانونی نیست و هدفش این هست که اقتصاد کانادا رو خدشه‌دار بکنه، لطمه بزنه به این کشور و در واقع داره یک حالت انتقامجویی با کانادا عمل میکنه. به نظر میرسه که حالا امیدها بر این هستش که این تعرفه ها پایدار نباشن یا حداقل کالاهایی از این تعرفه ها مستثنا بشن که حالا باید صبر کرد و دید روزهای آینده برای این دو کشوری که وارد یک جنگ اقتصادی سخت شدن در دو طرف مرز چه خواهد بود. ممنونم از هر دوی شما. مهسا مرتضوی در تورنتو و آرش علایی در کنگره در واشنگتن دی سی. همونطور که پیشتر هم اشاره شد، دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا بامداد چهارشنبه به وقت ایران اولین سخنرانیش رو در کنگره آمریکا برگزار میکنه. ایران اینترنشنال با ویژه برنامه من همراه با خبرنگاران و کارشناسان برنامه از ساعت 8:30 شب به وقت غرب آمریکا که میشه 5 بامداد ایران همراه شما خواهد بود و سخنرانی دونالد ترامپ رو با ترجمه همزمان براتون پخش میکنیم. شهرام خلی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو
به ما پیوسته. آقای خلدی، چطور ارزیابی میکنید این رویکرد جدید آقای ترامپ رو که به نظر میرسه نه تنها کشورهای متخاصم با آمریکا رو که شاید اندازه عادی باشه، بلکه بسیاری از متحدان و دوستان آمریکا رو هم گیج و کلافه کرده؟ مطلوب درود میفرستم جناب فرزاد گرامی و همه مخاطبان ایران اینترنشنال. عرض کنم به حضورتون که عرض کنم به حضورتون که وضعیت بسیار عجیبی اتفاق افتاده. مثلا امروز نخست وزیر استان آنتاریو در کانادا اعلام کرد که آنتاریو ممکنه که برق دیگه صادر نکنه به ایالت‌های اوهایو، مینسوتا، پنسیلوانیا، نیویورک و میشیگان. اگر چنین اتفاقی بیفته ما در واقع یک همچین وضعیت مخاصمه آمیزی رو بین دو تا متحد در کنار در واقع بلندترین مرز دنیا که احتیاجی به دفاع در دو طرفش نبوده، از تقریبا میشه گفت 1817 به این طرف نداشتیم. پرسش که برای من وجود داره این هستش که پرزیدنت ترامپ در سخنرانی که امشب انجام خواهند داد به چه مسائلی اشاره خواهند کرد. طبیعتاً ایالات متحده آمریکا از ترتیباتی که خود ایالات متحده بنیادگذارش بوده در این تقریباً میشه گفت 85 سال گذشته دیگه راضی نیست. وقتی که منشور آتلانتیک بین وینستون چرچیل و پرزیدنت روزولت، هنوز ایالات متحده آمریکا وارد جنگ نشده بود اون موقع، در نظر گرفته شد که امضا بشه و بعد نهایتاً امضا شد با در واقع ورود ایالات متحده آمریکا به جنگ، در منشور آتلانتیک انگلیسی ها نوشته بودن قدرت‌های متفق. پرزیدنت روزولت خط کشیدن روی قدرت‌های متفق و این رو تبدیل کردن به ملل متحد. پرسش که برای من وجود داره این هست: آیا پرزیدنت ترامپ ایالات متحده آمریکا رو از برخی از سازوکارهای بین‌المللی که پرزیدنت روزولت نام ملل متحد رو روش گذاشتن بیرون خواهد کشید و این رو اعلام خواهد کرد، و یا اینکه اعلام خواهد کرد که در واقع تمامی این مسائل، یعنی روابطی که ایالات متحده آمریکا داره با کشورهای مثل روسیه و چین، نه از طریق سازمان ملل، نه از طریق سازمان‌های بین‌المللی، نهادهای بین‌المللی، بلکه به صورت مستقل انجام خواهد شد و در واقع کنار خواهد رفت. ایالات متحده آمریکا نقش ناظر رو بر عهده خواهد گرفت و حضورش رو هم در شورای امنیت فقط برای این حفظ خواهد کرد که بتونه در واقع اون سازکارهایی رو که لازم هست با روسیه و چین به انجام برسونه. آقای خلدی، آقای ماسک که خیلی به دونالد ترامپ نزدیک است دائما کلیپ‌های از میلتون فریدمن میذاره، کسی که طرفدار بازار آزاد بود و به شدت مخالف تعرفه‌های این چنینی. خود آقای ترامپ نماینده حزبی است که به طور سنتی طرفدار بازار آزاد بودن، تراکنش‌های آزاد بین کشورها. چه اتفاقی برای جمهوری خواهان افتاده که اینقدر در حمایت از تعرفه ها صحبت میکنن؟ به نظر من اتفاقی که افتاده این هستش که به نظر آقای ترامپ و جمهوری خواهان ترامپی که امروز حزب جمهوری خواه رو در دست دارن، ترتیبات تجارت آزاد برعکس عمل کردش. ایالات متحده آمریکا از زمان پرزیدنت ریگان امیدوار بود که در واقع با به وجود اومدن گات که در واقع اون ترتیباتی بود که در مورد برداشتن تعرفه ها بود، یعنی توافق عمومی در مورد تعرفه و گمرک، این رو برداره و بره به سمت به وجود آوردن سازمان تجارت جهانی. اما چه اتفاقی افتاد در 15 سال گذشته؟ چین به شدت کنترل کرد ارزش یوان رو و از طرق مختلف سعی کرد که با بهانه‌های مختلف هزینه صدور کالا رو از ایالات متحده آمریکا به چین بالا ببره. بنابراین اتفاقی که افتاد این هستش که امریکایی‌ها میخوان یک مذاکره جدیدی از ما انجام بشه و باید ببینیم. آقای خلدی متاسفم فرصتمون تمامه. تشکر از شما. شهرام خلدی از تورنتو کانادا با ممنونم از شما که بیننده 24 امشب بودید.